یه عکس، یه تنظیم ساده، یه براش حرفه‌ای تو فتوشاپ. سلام، من فاطمه لورایی نژاد هستم، مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی ویدیوی قبلی ما یاد گرفتیم که از ابزار براش استفاده بکنیم. توی این ویدیو میخوایم علاوه بر براش‌های آماده فتوشاپ یاد بگیریم که خودمون چجوری میتونیم براش بسازیم. بریم با هم شروع بکنیم. همونطور که جلسه قبل با هم کار کردیم، زمانی که ما ابزار براش رو فعال کنیم، توی دسته‌بندی‌های براش چند تا فولدر وجود داره که براش‌های آماده داخل فتوشاپ هستن. مثلا من چند تا نمونه رو باز می‌کنم تا با هم دیگه ببینیم به چه صورت هستش. اگر من این دسته‌بندی رو باز بکنم و یکی از براش‌ها رو انتخاب بکنم، سایزش رو هم یه مقدار زیادتر بکنم و با توجه به رنگی که داخل قسمت فورگراند ما انتخاب شده، ما میتونیم که از ابزار براش استفاده بکنیم. مثلا فرض کنیم من این رنگ رو انتخاب میکنم. حالا اگر یک کلیک بکنم، مدل اون براش رو میبینیم که به چه صورت هستش. حالا یک براش دیگر رو هم با هم دیگه تست میکنیم. میرم توی دسته‌بندی اسپشیال افکت و یکی از این براش ها رو انتخاب میکنم. سایزش رو یه مقدار بزرگتر میکنم و یک کلیک انجام میدم. میبینید که یه طرح خاصی رو به عنوان براش داره برای ما اجرا میکنه. حالا علاوه بر اینکه ما میتونیم سایز براش رو تغییر بدیم، میزان سختی قلم، چرخش قلم، همه اینا روی اون طرحی که براش داره برای ما اجرا میکنه تاثیر میذاره. الان اگر یه براش دیگه انتخاب بکنم و بیام اینجا، یه ذره سایزش رو بزرگتر میکنم، یک کلیک میکنم، همونطور که میبینید انگار حالت پاشش رنگ داره برای ما ایجاد میکنه. پس ما داخل فتوشاپ یه سری براش های آماده داریم که میتونیم ازشون استفاده بکنیم. اما یه زمانی هست ما یک طرح دلخواه مد نظرمونه که میخوایم اون رو تبدیل به براش کنیم. مثلا فرض کنید این عکسی که من اینجا باز دارم، دکمه F12 رو میزنم تا صفحم تمیز بشه، روی ابزار هند توی دبل کلیک میکنم تا توی صفحم زوم بشه و ابزار موو رو هم انتخاب میکنم. الان دقت بکنید، من میخوام این ابر رو تبدیلش بکنم به یک براش. چند تا نکته وجود داره. زمانی که ما میخوایم براش بسازیم، براش ها تک رنگ هستن، یعنی همونطور که الان دیدید هر طرحی که اون براش داشته باشه با اون رنگ فورگراندی که برای ما فعال هستش، اون براش رو برای ما اجرا میکنه. پس اگر من این ابر رو هم بیام تبدیل به براشش بکنم، فقط با یک رنگ انتخابی اون براش برای من اجرا میشه. برای همین زمانی که ما میخوایم براش بسازیم، بهتره که اون عکسمون رو سیاه و سفید بکنیم تا یک طیف سفید به سیاه و خاکستری داشته باشیم و اون جاهایی که سفید هستش توی براش ما بیرنگ یا شفاف هستن، قسمت هایی که سیاه هستن بیشترین سچوریشن رو دارن و در واقع اوپاسیتی بیشتری دارن و توی طرح ما دیده میشن، و طیف خاکستری اون جایی هستن که با اوپاسیتی های کمتر روی کار دیده میشه. برای اینکه من بیام و این عکس رو سیاه و سفیدش بکنم، وارد منوی ایمیج و گروه ادجاستمنت ها میشم. همونطور که میدونیم ادجاستمنت ها برای تغییرات نور و رنگ بودن. گزینه دیسچوریت که در واقع میاد و سچوریشن عکس رو ازش میگیره و سیاه و سفیدش میکنن رو انتخاب میکنن. خب همونطور که میبینید عکس ما سیاه و سفید شد، اما دقیقاً برعکس اون چیزیه که ما میخوایم. الان ابر ما سفیده و زمینش توسی هستش و این باعث میشه که اون قسمت ابر ما تو خالی به نظر بیاد و ما بقیه قسمت ها رو به صورت براش داشته باشیم. برای اینکه این اتفاق نیفته، من این عکس رو میام و برعکسش میکنم. مجدد وارد منوی ایمیج ادجاستمنت میشم و گزینه اینورس رو کلیک میکنم. همونطور که میبینید عکس ما معکوس شد، یعنی جای سیاه و سفیدهاش تغییر کرده. با وجود اینکه این عکس سیاه و سفید شده، اما زمینه تصویر ما همچنان سفید مطلق نیست و یه مقدار خاکستریه و این باعث میشه که باز هم زمینه ما توی براش دیده بشه. برای اینکه بیایم و زمینش رو کاملا سفید بکنیم، از دستور لبل استفاده میکنیم که قبلا هم با هم دیگه کار کرده بودیم. دستور لبل رو فعال میکنم. برای اینکه زمینه ما سفیدتر بشه، این دستگیره روشنایی رو من به سمت چپ میکشم و همونطور که میبینید قسمت‌های روشن همینطور دارن روشن‌تر میشن. و برای اینکه یک مقدار ابرمون هم تضادش بیشتر بشه، میتونم این دستگیره وسطی رو یه مقدار به سمت راست بکشم. این کار رو انجام میدم تا به اون حد دلخواهم برسم و اوکی میکنم. الان عکس ما آماده است برای اینکه تبدیل بشه به یک براش. وارد منوی ادیت میشیم و گزینه Define Brush Preset این کار رو برای ما انجام میده. روش کلیک میکنم.
پنجره‌ای که برای ما باز میشه نوشته براش نیم، یعنی ما باید یک اسم رو برای اون براش مشخص بکنیم و همونطوری که توی قسمت پریویو میبینید داره ابر رو برای ما به عنوان براش نشون میده. من یه اسم برای این براش مشخص میکنم و دکمه اوکی رو میزنم. بعد از اینکه دکمه اوکی رو میزنیم ابزار براش فعال میشه و این امر برای ما روی براشمون فعاله. یعنی اگر من این قسمت رو باز کنم میبینیم که توی دسته‌بندی براش، اجازه بدید من این فولدر رو ببندم، زیر فولدرهایی که ما داشتیم یک براش برای ما اضافه شده با اون اسمی که ما براش مشخص کردیم و الان فعال هستش. ما میتونیم بیایم سایزش رو تغییر بدیم، کوچیک و بزرگش بکنیم، میتونیم حتی بچرخونیمش، جهتش رو تغییر بدیم و با توجه به اون کاری که میخوایم انجام بدیم از این براش استفاده بکنیم. عکسی که میخوام روش کار بکنم رو باز میکنم و رنگ دلخواهم رو هم انتخاب میکنم. میام یه ذره سایز براشم رو هم بزرگتر میکنم. حالا میام یه کلیک توی صفحه انجام میدم. یه ذره رنگ آبیم رو تغییر میدم و یه کلیک دیگه این سمت انجام میدم و رنگ آخر رو یک رنگ نارنجی انتخاب میکنم و توی قسمت وسط این کلیک میکنم. میبینید با هر بار کلیک یک ابر برای ما ایجاد میکنه. پس این قسمت رو ما یک کار فانتزی روی عکسمون اجرا کردیم. حالا میخوام یک براش دیگه با هم بسازیم. یه زمانی هست شما به عنوان یک هنرمند دلتون میخواد که امضای خودتون رو پای کارهاتون داخل فتوشاپ انجام بدید و نخواهید اون امضا رو به صورت یک عکس واردش کنید و اجراش بکنید. برای اینکه این کارو بکنیم و در واقع امضای ما شبیه به یک مهر باشه و بتونیم هر جایی که مد نظرمون هست استفاده بکنیم، میتونیم اون امضا رو تبدیلش کنیم به یک براش و همیشه ازش استفاده بکنیم. من یک فایل دارم که چند تا امضا داخلش قرار داره. عکسی رو هم انتخاب کردم که بافت کاغذ داخلش پیدا هست که ما ببینیم که هر عکسی با هر کیفیتی باشه چجوری میتونیم اون امضا رو به تمیزترین شکل جداش بکنیم و ازش استفاده بکنیم. شبیه به روندی که برای ابر رفتیم رو مجددا انجام میدیم. یعنی اول از همه میایم داخل منوی ایمیج، ادجاستمنت و گزینه دیسچوریت رو کلیک میکنیم تا سیاه و سفید بشه. مجددا ایمیج، ادجاستمنت، گزینه لیبل رو فعال میکنم. اینجا دیگه ما نیاز به گزینه اینورت نداریم به خاطر اینکه خود امضاهامون مشکی هست و زمینه کار سفیده. فقط لازمه که زمینه رو یه مقدار روشن‌تر بکنیم و امضاهامون رو یکم تیره تر تا جایی من این رو پیش میبرم که یک زمینه کاملا سفید و یک امضای کاملا واضح و تیره داشته باشم و گزینه اوکی رو میزنم. خب الان اگر من بیام و گزینه دیفاین براش پریست رو بزنم تمام این امضاها با هم تبدیل میشن به یک براش، اما من فقط میخوام یه امضا رو استفاده بکنم. پس میام و دومین ابزاری که توی نوار ابزارمون داریم رو انتخاب میکنم، رکتانگولار مارکیو تول، که میاد به صورت مستطیلی برای ما یک انتخاب انجام میده و میام اطراف یکی از امضاهایی که مد نظرم هستش رو با استفاده از درگ کردن انتخاب میکنم. بعد از اینکه انتخاب شد پنجره لیرم رو باز میکنم، دکمه کنترل جی رو میزنم تا این امضا رو به صورت تنها داشته باشم. حالا اگر لایه بک‌گراند رو خاموش بکنم میبینید که این امضا رو به صورت تکی داریمش. زمانی که ما میخوایم گزینه دیفاین براش پریست رو استفاده بکنیم حتما اون چیزی که میخوایم براش ما باشه باید به صورت تنها باشه. یعنی من حتما باید لایه بک‌گراندم رو خاموش بکنم تا این لایه رو به صورت تکی داشته باشم و الان برم سراغ منوی ادیت و گزینه دیفاین براش پریست رو کلیک بکنم. توی قسمت پریویو میبینید که امضای ما درست هستش، میتونیم یک اسم بهش بدیم و اوکیش بکنیم. همونطوری که میبینید مجددا ابزار براش به صورت خودکار فعال شد و این امضا روی براش برای ما فعال هستش. برمیگردم داخل پروژه قبلی، یه مقدار با کلید کروشه بسته کوچیکش میکنم و این پایین یک کلیک میکنم. همونطور که میبینید اگر من زوم کنم یه امضای کاملا تمیز با رنگ دلخواه توی اون کارمون اجرا کردیم. حالا ما تا اینجای کار دیدیم که عکس ها رو میتونیم تبدیل کنیم به براش، اما فقط محدود به این نمیشه. یعنی اگر ما تکست هم داشته باشیم، شیپی هم داشته باشیم، همه اینها رو میتونیم تبدیلشون کنیم به براش و ازشون استفاده کنیم. به عنوان مثال من برمیگردم تو این فایل، ابزار تکست رو فعال میکنم، کلیک میکنم تو صفحه‌ام تا یه نوشته برای من فعال بشه، یه فونت دلخواه براش انتخاب میکنم و یه ذره میتونم بزرگترش بکنم
و این چیزی که نوشتم رو حالا میخوام تبدیلش کنم به براش. میام این لایم رو خاموش میکنم. الان یک نوشته دارم، یک تکست دارم و این تکست رو با استفاده از گزینه Define Brush Preset همونطور که میبینید میتونم تبدیلش کنم به یک براش. حالا ابزار براش فعال شده، اما چون لایه تکست فعاله یک علامت ضرب در مشخص کرده. یعنی اگر این لایه رو روشن کنم و انتخابش کنم الان میبینید که یک براش دارم که یک نوشته هستش. برمیگردم توی فایل اصلی، یه مقدار براشم رو بزرگتر میکنم، یه کلیک میکنم، یه مقدار زوم میشم و با یه فاصله ریزی یه کلیک دیگه میکنم. خب همونطور که میبینید ما اومدیم تکست رو هم تبدیلش کردیم به براش. حالا میخوایم به عنوان نمونه یه شیپ رو هم با هم ببینیم. باز برمیگردم توی این فایل، میرم سراغ ابزار شیپ. ما با چند مدل از ابزارهای شیپ آشنا شدیم. آخرین گزینه که وجود داره کاستم شیپ رو اگر من روش کلیک بکنم توی این قسمت میبینید یک گزینه به اسم شیپ وجود داره که اگر من باز بکنم شکل‌های آماده‌ای که داخل خود فتوشاپ وجود دارن رو به ما نشون میده. مثلا توی دسته‌بندی فلاور یا گل‌ها ما انواع گل رو داریم. اگر من روی یکی از این گل‌ها کلیک بکنم و بیام داخل صفحه هم کلیک بکنم و درگ بکنم اون گل برای ما ترسیم میشه. اگر دکمه شیفت رو هم نگه دارم مثل تمام شیپ‌ها اون شکل رو با تناسبات اصلی خودش میاد و برای ما ترسیم میکنه. حالا داخل این شیپ چجوری پر شده؟ داخل قسمت فیل اگر دقت بکنید قسمت گرادینت فعال هست و اومده یک طیف رنگی آبی بنفش رو برای ما انتخاب کرده. من تغییرش نمیدم، میذارم همین بمونه. حالا میاییم و ما بقیه لایه هامون رو خاموش میکنیم و میخوایم این شکلمون رو بیایم و تبدیلش بکنیم به یک براش. در حالتی که فقط این لایه‌مون روشن هست مجددا گزینه Define Brush Preset رو میزنیم، یه اسم براش مشخص میکنیم و اوکی میکنیم. برمیگردیم داخل فایل اصلیمون و با رنگ دلخواه میتونم کوچیک و بزرگش بکنم و یک کلیک بکنم. همونطور که میبینید این شکل رو هم به عنوان یک براش برای ما مشخص کرده. همونطور که دیدید ما توی این ویدیو با همدیگه از چندین روش استفاده کردیم و براش رو ایجاد کردیم. یعنی هم از عکس ها استفاده کردیم، هم از تکست، از شیپ ها و تونستیم با استفاده از همه اینها براش های دلخواه خودمون رو ایجاد بکنیم. ابزار براش بسیار پرکاربرده. امیدوارم که خوب تمرین بکنید و بتونید ازش استفاده بکنید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایک بکنید. خدا نگهدار.